فرض کنید همین امروز همه مردم دنیا تصمیم بگیرن که گوشت نخورن. اولین فکری که به ذهن میاد اینه که خب حیونا نجات پیدا میکنن. اما واقعیت خیلی پیچیده‌تره. چیزایی پیش میاد که کسی بهشون فکر نمیکنه. اولین اتفاق خیلی ساده است. تقاضا صفر میشه. وقتی کسی گوشت نمیخره، قیمتش سقوط میکنه. وقتی قیمت سقوط کنه، تولید کننده ورشکست میشه. دامدار دیگه نمیتونه هزینه نگهداری رو بده. کارخونه‌های خوراک دام تعطیل میشن. دامپزشکا بیکار میشن. کشتارگاه‌ها میبندن. حالا سوال اینجاست: کی این حیونا رو نگه میداره؟ وقتیش درآمدی نیست، چرا کسی باید خرجشون کنه؟ خیلی میگن خب بذارید برن طبیعت. مشکل اینجاست که این حیونا هزاران سال تحت تاثیر انتخابی بودن. یعنی چی؟ یعنی انسان اونایی را که گوشت بیشتری داشتن انتخاب کرده. اونایی که آرومتر یا به اصطلاح اهلیان انتخاب شدن و همچنین اونایی که سریعتر چاق میشن. این حیونا دیگه توانایی بقا در طبیعت رو ندارن. نمیتونن فرار کنن، نمیتونن خودشون غذا پیدا کنن، نمیتونن تو طبیعت در برابر بیماری مقاومت کنن. در واقع طبیعت براشون پناهگاه نیست، یه قبرستونه. 1/4 خشکی زمین الان مرتعه. این زمینا نمیتونن کیستار بشن چون خاکشون مناسب نیست، شیبشون زیاد و آبشون کمه. اگه این داما نباشن، این زمینا بلا استفاده میمونن. از طرفی دیگه حیوانات کود طبیعی تولید میکنن که خاک رو زنده نگه میداره. بدون کود طبیعی کشاورز مجبوره کود شیمیایی بزنه. کود شیمیایی خاک رو میسوزونه، آبای زیر زمین رو آلوده میکنه. در واقع یه چرخ هست که به هم وابسته است. وقتی یه حلقش رو بندازی، بقیه هم میریزه. حالا یه زاویه دیگه هم ببینید که کسی بهش فکر نکرده. رقابت با حیوانات وحشی. الان 8 میلیارد انسان روی زمین زندگی میکنن. این 8 میلیارد نفر باید غذا بخورن. اگه همه گیاهخوار بشن، یعنی باید زمین کشاورزی بیشتری داشته باشیم. زمین کشاورزی بیشتر یعنی جنگل‌های بیشتری باید قطع بشه. زیستگاه حیوانات وحشی بیشتر از بین میره. الان حدود 77% از زمین کشاورزی رو دام‌ها اشغال کردن، ولی فقط 18% از کالای جهان رو تولید میکنن. اینجا سوال پیش میاد: اگه این دام‌ها رو حذف کنیم، اون زمینا آزاد میشن؟ پاسخ اینه که چون اون زمینا اکثرا مرتعن، نمیشه که به صورت کشاورزی حرفه‌ای ازشون استفاده کرد. ولی برای جبران کالری از دست رفته، باید جنگل‌های جدید رو بکاریم. این یعنی آهو، خرگوش، پرنده و حشرات همه باید سر غذا رقابت کنن. کشاورز مجبور میشه حساب بکشه، سم بزنه، شکار کنه. در نهایت بر نجات گاو و گوسفند، آهو و خرگوش رو از بین میبریم. حالا بیاید ببینیم باید چی بخوریم که جای گوشت رو بگیره. گوشت منبع پروتئین، آهن، ویتامین B12، روی و اسیدهای آمینه ضروریه. برای جبرانش باید بیشتر سویا، لوبیا، نخود، عدس و آجیل بخوریم. ولی یه مشکل داره. اولا این محصولات خیلی بیشتر از گوشت به آب نیاز دارن. مثلا تولید 1 کیلو بادوم 16,000 لیتر آب میخواد، ولی 1 کیلو گوشت گاو 15,000 لیتر. تفاوت زیادی نیست، ولی بادوم فقط تو مناطق خاصی به بار میاد. از طرفی کشت تک محصولی مثل سویا تنوع زیستی رو نابود میکنه و خاک رو فقیر میکنه. الان بیشتر تخریب جنگل آمازون برای کشت سویاست که بیشترش میره سمت خوراک دام. ولی اگه همه گیاهخوار بشن، تقاضای سویا چند برابر میشه. یعنی جنگل‌های بیشتری باید قطع بشه. در نهایت بر نجات گاو، ریه‌های زمین رو نابود میکنیم. الان روی زمین بیش از 4 میلیارد دام داریم. اگر همه مردم گیاهخوار بشن، این جمعیت چند سال به شدت کاهش پیدا میکنه. چون نگهداریشون بدون درآمد غیر ممکنه. رها کردنشون هم یعنی مرگشون. این نژادا که ما هزاران سال روشون کار کردیم، عملاً منقرض میشن. یعنی با یه تصمیم احساسی ما داریم یه بخش از تنوع زیستی رو از بین میبریم. سوال اینه: این واقعا حمایت از حیوانات یا حذفشون؟ پس جواب این سوال که اگه امروز همه گیاهخوار بشن چی میشه خیلی ساده نیست. نه حیوانات نجات پیدا میکنن، نه طبیعت بهتر میشه، نه سیستم غذایی ساده تر میشه، بلکه دامای اهلی منقرض میشن و رقیب حیوانات وحشی میشن. جنگل ها برای کشت سویا قطع میشن، خاک فقیرتر میشه، آب بیشتری مصرف میشه. شاید بهتر باشه به جای حذف کردن فکر کنید چطوری تعادل برقرار کنیم. شما چی فکر میکنید؟ نظرتون تو کامنت بنویسید. اینجا مزرعه احمدی. اگه علاقه‌مند به مزرعه حیوانات و دانستنیاش هستید، همین الان کانال چوپان تیوب رو ساب کنید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید.